توخ ماشاءالله این سال مونسون خوب بارش کرد. توخ استا اینا سوز کده از بال خشک استا. چرا شروع بهار کی استا بارش نکد نه؟ توخ یعنی اسپنج از بال بالکل خشک استا کی استا دوباره سوز کده. اینجی تر زیاد بوتا ما دیدم که از بالی تر خشک شده استا دوباره سوز کده. یعنی نیشیم موتره توخ یه نه دوباره سوز کده از بال که استا خشک شده ای اسپنجا. توخ ماشاءالله مونسون خوب بارش کردی سالم زو وجه. این توخ استا سوزه از بال خشک استا. ای استا برما دگیری برما د پای کوی کوتل. ای درختارا مردم از مود اینجی کشت کدن. ماشاءالله بسیار خواری کدن، بسیار مهنت کدن، بسیار درخت کشت کدن ده اینجی. قریبای 4000-5000 درختا اینجی کشت استا. باز اینجی بسیار فیملی پیکنیک هم مایا برای مردم از مو بسیار خوب شده. مردم از مو ده اینجی برای پیکنیک مایا قدی فیملی خو هر کس کی درختار کشت کده هر کس مایا د تای ازی درخت میشیا د سایه ازی درخت میشیا یا یگو پرنده د بلې ازی درخت میشیا یا ازی درختا تود مخرا د نامای مال ازو نفرا نیکیا لیکه شده مورا ثواب لیکه شده مورا. امزو خموگا درخت کشت کدو صدقه جاریه استا. چاہے او نفر زنده باشه یا مرده باشه د نامای مال ازو نیکی لیکه شده مورا. و از یزارتونم بسیار مردم د اینجی برای پیکنیک مایا قدی فیملی خو بسیار خوب جای است، بسیار پرسکون جای است، بسیار پرامن جای است. توخین ماشاءالله پرنده چی خانده رهی است. د اینجی یک دنه واشروم هم جور کدن. توخین یعنی است واشروم. هر کس کی واشروم رم جور کده هر کس مایا ای واشروم استعمال مونه د نامای مال ازو نفر نیکی ثواب لکموشه. باز اینجی بندوبستی آورم کده د بله ازی واشروم یک دنه ټینکی هم اشتن بسیار خواری کدن ماشاءالله. باز اینجی بسیار دستبین هم زدن. توخین کچردان کی مومگی برای کچره تاکہ مردم کچره خوی لبو لبنند زینمی دستبین رہی استعمال کنه بسیار خوب است. ما اون افرار مگم که اینجی پیکنیک ماین ای دستبین را استعمال کنن کچره رہی لبو لبنند دختن امو پالتو کچره کی اضافی مشه اونا ری لبو لبنند دزم آبین امزی دستبین هی بیندزه امی دستبین رہی استعمال کنه تاکہ امی ایریا صاف بمنا. امزو موگا صفائی نصف ایمان استا. ماشاءالله چی سینری استا. توخکن چی نظاره استا. روز توخکن چی زبردست چی خوشنمایی معلوم موشه. روزم د غروب شدو استا.